انسان هیچ چیزی نیست جز اون فکری که محصول طبیعی و به اصطلاح بیولوژیکی سیستم عصبی در خودش هست. فکر تولید شده، پروسس شده در سیستم عصبی انسان ذاتاً و ماهیتاً نمیتونه به نابودی کشونده نشه. چرا فکر انسان اساساً نابود کننده هستش؟ به خاطر اینه که باید در تضاد خودساخته حرکت بکنه که بتونه اون پروسه تولید خودش رو نه تنها توجیه بکنه، نه تنها تقویت بکنه، نه تنها استحکام ببخشه، بلکه در یک بقای دائمی همواره نگه بداره. چون انسان محصول چنین فکری هستش، وقتی میگیم انسان منظورمون اون انسانیته، اون تعریفی که ما به عنوان انسانیت میکنیم، نه که اون حیات طبیعی انسان. تمامی اون باورها و اعتقادهایی که هیچ چیزی جز این فکرها در سیستم عصبی انسان نیستن که پدیده‌ای به نام انسانیت رو به وجود میاره. اساس دین، اساس مذهب، اساس تمام نصیحت‌ها، پندها، اندرزها و همه این کتاب‌های آسمانی و زمینی و تمامی این اندیشه‌های انسانی که بخواد انسان رو به سعادت و خوشبختی سوق بده، اینها همه محتوایی خرابکارانه و نابود کننده دارند. ماهیت انسانیت نمیتونه چیزی خارج از این باشه، به خاطر که ماهیت انسانیت فکری است که در سیستم عصبی انسان پروسه میشه. اون شیطانی که در بهشت باغ عدن نمیدونم به عنوان سیب ظاهر میشه، اژدها ظاهر میشه و هوا اون سیب رو گاز میزنه و از بهشت رانده میشن، همه اینا بازی فکر در ایجاد تضادهای لازمه در حفظ و حراست و بقای خودشه. به عبارت دیگر اون شیطانی که در حیطه فکر تصور میشه هیچ چیزی نیست جز انعکاسی از فکر در اون پروسه آینه‌وار خودش که یک طرف شیطان رو ایجاد میکنه و یک طرف خدا رو ایجاد میکنه و به این شکل در این تضاد شیطان و خدا بر وجود حیاتی انسان سوار میشه و انسان رو در همون حیطه باوری به محکومیتی ابدی محکوم میکنه، به اصطلاح از بهشت رانده میشه در اون پروسه خود آگاهی، تا اینکه بتونه در امید و آرزوی برگشت به اون سعادت همیشه در همون نابودی و در همون به اصطلاح اون حیطه حاکمیت خرابکارانه فکر اسیر باشه. انسان محکومه، انسان به واسطه فکر محکومه. تمام این قصه بهشت و جهنم و خدا و شیطان، اینا همه تصویرسازی فکر در حفظ و حراست خودشه.
ولی انسان به این جهنم، به این تضاد و به این ماهیت نابود کننده به همون اندازه محتاجه که بتونه در این واقعیتی که انسانیت نامیده بشه بتونه بقا داشته باشه. چرا؟ چون تمام این تضادها و این ماهیت نابود کننده فکر همونیه که زمان و مکان رو به وجود میاره تا انسان بتونه با داشتن این زمان و مکان به بقای خودش نسبت به موجودات دیگر، نسبت به طبیعت موجود، بتونه به بقای خودش در همین حیطه انسانیت ساز فکر ادامه بده. در واقع این انسان نیست که داره بقا پیدا میکنه، این انسان نیست که به این ضرورت فکر احتیاج داشته باشه، بلکه این خود فکره که در نمودار کردن خودش در انسان به عنوان انسانیت داره به خودش بقا میده در زایش همون زمان و مکانی که خودش به وجود میاره در اون تضادهای لاینحلش. چرا خدا همیشه باید وعده و وعید باشه؟ چرا ما باید بمیریم تا بدونیم آیا به بهشت میریم یا به جهنم میریم؟ چرا همیشه همه دینها یک امید برگشت میدن؟ حتی دینهای آخرالزمانی موقعی که به اون آخرالزمانیشون نزدیک میشن، یک دفعه ناگهان همه چیز برمیگرده به ظهور اون منجی نهایی. مهم نیست چه مسیحیت، چه یهودیت، چه اسلام، چه دینهای دیگه، حتی اون هندوها و بودایایی که میگن نمیدونم ما بقول معروف دوباره بازیافت میشیم، دوباره از نو برمیگردیم به این دنیا، حالا به عنوان گیاه یا حیوان یا هر چیز دیگه. ببینید این ایده برگشت همون ایده زمانه، این که ما برمیگردیم به سعادت و رستگاری، اون سعادت و رستگاری مکانه، این خصلت فکره. فکر باید این زمان و مکان رو به وجود بیاره تا بتونه به خودش تداوم بده. خدا و شیطان همین فکره که در این تضاد لاینحل که نه خدا میتونه شیطان رو نابود کنه نه شیطان میتونه خدا رو نابود بکنه، در این قدرت متقابل لاینحل بتونه به زمان و مکانش همواره ادامه بده. انسان یک موجود طبیعیه که به خاطر سیستم عصبیش فکر تونسته در این سیستم به این شکل پروسه بشه و از وجود حیاتی انسان استفاده بکنه برای بقای خودش. وجود حیاتی انسان احتیاجی به فکر برای بقا نداره، منتها این فکر هست که برای بقای خودش این واقعیت رو برای انسان در همون تصویر بقا به وجود آورد. پس ماهیت انسان یک ماهیت انسانیت یک ماهیت نابود کننده و خرابکارانه است، چون در تضاد لاینحل باید حرکت بکنه. تمام تاریخ انسانیت تضادهای لاینحل هستند. همه جنگ ها اصالت فکر هستند. همه دشمنی ها اصالت فکر هستند. دوستی اون آتش بسی موقتی در دشمنی اصله. شیطان این نیست که شیطان و خدایی باشه، خدا و شیطان همه یکی، همون فکره. این اصالت خرابکارانه و تضادهای لاینحل، حالا ما اگه اسمش هم شیطان بذاریم، اصل انسانیته. فرق نمیکنه ایرانی باشی، آمریکایی باشی، روسی باشی، هر چی میخوای باشی. چون خصلت انسان اینه، در اون حیطه انسانیت
ما باید این درک رو داشته باشیم که برای بقا در حیطه این جنگل انسانیت باید همواره از قدرت بقا برخوردار باشیم. به چه منظور؟ به این منظور که بتونیم برای حفظ و حراست فیزیکی خودمون قدرت مقابله و قدرت جنگ و قدرت نابود کننده داشته باشیم. ایران در همون ماهیت فکرش که اساساً همون ماهیت شیطانی است، باید بتونه خودش رو حفظ و حراست بکنه در مقابل شیاطین دیگه. ما در این دنیای شیطانی زندگی میکنیم و ما برای حفظ و حراست خودمون در همین واقعیت شیطانی باید بتونیم خودمون رو حفظ و حراست بکنیم و برای این باید قدرت داشته باشیم، باید زور داشته باشیم و قدرت و زور حد و مرزی در این حیطه انسانیت نداره. اگر آمریکا تنها کشوری بود که دارای سلاح هسته‌ای بود و هیچ کشوری دیگه این سلاح هسته‌ای رو نداشت، بدون شک ناکازاکی و هیروشیما صدها بار تکرار شده بودند. و اگر در این دنیای شیطانی انسانیت شما از چنین سلاحی برخوردار نباشی و بخوای بذاری که مثلا یکی بهت حمله بکنه تا بعد ببینی چی میخواد بشه، و به طور حتم شما چه بخوای چه نخوای در این ماهیت شیطانی انسانیت همواره در خطر نابودی به سر میبری. ایرانی و ایرانیت در تمامی تاریخش همواره مورد حمله و هجوم قرار گرفته، چه از حمله اعرابش بخوای بگیری، چه از حمله عثمانی ها، ترک های عثمانی بخوای بگیری، چه از حمله مغول، چه از حمله حتی اون نمیدونم ازبک های تیموری، چه از حمله افغان، چه از حمله نمیدونم رومی ها، چه از حمله یونانی ها، چه از حمله مقدونی ها، چه از حمله آمریکا، چه از حمله اسرائیل، چه از حملات انگلیس، روسیه و هر کسی دیگه که دور و برش هست، همین عراق، همیشه مورد هجوم قرار گرفت. این نشون میده که ایرانی یک ملتی است در همین حیطه انسانیت بسیار تنها. این که ما فکر کنیم که ما متحدینی داریم و ما دشمنانی داریم، این خیالی است بس ساده لوحانه و احمقانه. این نشون میده که ما ماهیت انسانیت رو نمیشناسیم، حتی نه تنها ماهیت خودمون رو به عنوان ایرانی نمیشناسیم، بلکه ماهیت انسانیت در حیطه‌های باوری، اعتقادی، فرهنگی و نژادی دیگر هم نمیشناسیم. هیچ انسانی قابل اعتماد نیست، به خاطری که فکر نمیتونه اساساً از تضاد خارج باشه. فکر باید تضاد رو همواره داشته باشه تا بتونه زمان و مکان رو خلق بکنه. همیشه باید این خدا و شیطان را بسازه تا بتونه اون امید و آرزوی رسیدن در فرداها رو به وجود بیاره. فرداها هیچ چیزی جز گذشته تکراری نیستن. همه تاریخ انسانیت تاریخ تکراری فکر انسانی است که در سیستم عصبیش ساخته میشه. این که یک مشت احمق تو ایران میگن مثلا ما نباید بمب اتم داشته باشیم یا حرومه یا اینه یا اونه یا هزار دلیل میارن که به درد نمیخوره، مثل اینه که تو بگی که آقا تو دندون نباید داشته باشی، ناخن نباید داشته باشی، هخامنشیان نباید نیزه و تیر و کمان داشته باشن، بذارن رومیا بیان با شمشیراشون سر همه رو قطع بکنن. نباید دارای تفنگ باشی، نباید دارای
فشنگ باشی، موشک هیچی. اصلا نباید دارای سلاحی باشی که بتونی از خودت دفاع کنی. داشتن سلاح اتمی، سلاح هسته‌ای، ضرورت بقا در ماهیت شیطانی انسانه. ما در جهنم شیطانی انسانیت به واقعیت تبدیل میشیم. اون چیزی که ما زندگی مینامیم هیچ چیزی جز این تضادهای آشتی ناپذیر نیستند. اینا حل به شو نیستند. ما باید همیشه در همون ایرانیتی که میخوایم حفظ بکنیم، اگرچه ماهیت ما هم یک ماهیتی شیطانی، ولی ما باید در همین ماهیت شیطانی خودمون رو حفظ بکنیم. پس ما باید از برنده ترین قدرت و زور که همون سلاح‌های برابر و متقابل با نیروهای شیطانی انسانیت دیگر است برخوردار باشیم. این حماقت محضه که شما فکر بکنی که میتونی به انسان دیگر اعتماد بکنی در اینکه ذاتش خوبه. اصلا خوبی وجود نداره. خوبی در مقابل اون بدی به وجود میاد که فکر در اون انعکاس آینه‌وارش به وجود میاره. اون امیده. اگر انسان میتونست خوب باشه، این همه سیستم های ترس وجود نداشت، بانک وجود نداشت، بیمه وجود نداشت، ارتش وجود نداشت، نیروهای پلیس وجود نداشتند، انسانها از سلاح‌های دفاع از خود برخوردار نبودند، مردم در خونه‌هاشون باز میکردن، حیاتی وجود نداشت، پرچمی وجود نداشت، هیچ گونه مرزی بین دو انسان وجود نداشت. اینکه تو میگویی من این جایی هستم، اون طرف اون جاییه، تو کجایی هستی، این نژاد اصیل، این نژاد نااصیله، اینا همش همون تضادهای لاینحلی است که در ترس حرکت میکنه. پس ما نمیتونیم در این حماقت سر خودمون رو زیر برف بکنیم و بگیم که ما نباید دارای سلاح هسته‌ای باشیم. این حماقت محضه. این حماقت محضه. انسان ذاتاً نه اینکه شیطانی است، بلکه انسان ذاتاً در پروسه فکری که درش ساخته میشه هیچ چیزی جز این ماهیت شیطانی نمیتونه باشه. خدا و شیطان یکی هستند. همه پیامبران هیچ چیزی جز تداوم فکر در اون تضادهای لاینحلش نیستن. هیچ مذهبی نمیتونه انسان رو نجات بده. هیچ پیامبری نمیتونه انسان رو نجات بده، چون نجاتی برای انسان در حیطه فکر وجود نداره. اون ایده نجات هیچ چیزی جز همون تضادهای لاینحل در سیستم بقای فکر نیستن. فکر اینا رو خودش به وجود میاره. نجات، سعادت، خوشبختی، رستگاری، اینا همه محصولات فکر در همون جهنمی است که همواره در مقابلش برای ما به وجود میاره و قد علم میکنه. ماهیت انسان اینه و حماقت ما ایرانی‌ها هم در عدم شناخت ماهیت انسانیت هستش.